الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امیدوارم که لحظاتون پر از معنویت و قرب الله باشد. با خوندن نماز، با خوندن این عبادت عظیم بتونید خودتون رو بیشتر نزدیک کنید. پیامبر در حدیث قدسی فرمودند که بیشترین چیزی که بندگان رو به خداوند نزدیک میکند ادای فرائض هست، سپس نوافل است که انسان رو به جایگاهی میرسونه که خداوند اون رو دوست داشته باشه. و اینقدر این نوافل کارگر هست که میفرماید کنت سمعه الذی یسمع به و بصره الذی یبصر بها و بقیه حدیث رو که شما زیاد شنیدید. من وقت ابتدای برنامه رو نخواهم گرفت. امروز هم باز داریم در مورد اهمیت نماز و جایگاه اون و موقعیتی که این عبادت عظیم در حیات خود رسول الله علیه السلام داشته و در میان ما مسلمانان باید داشته باشد. چه کار کنیم و چگونه با این عبادت عظیم تعامل کنیم و اون رو به پا داریم؟ مهمان گرامی برنامه ما جناب شیخ عبدالقادر ترشابی هستند. ارسلان دارم خدمت. خواهش می‌کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بنده هم خدمت شما و بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. متشکرم. ما در هفته گذشته در خدمت شما بودیم و آخرین صحبت‌هایی که داشتیم می‌کردیم بحث این بود که پیامبر فرمود و جعلت قرة عینی فی الصلاة، در مورد اینکه پیامبر چه حسی نسبت به این عبادت داشتند. تنها این نیست که یک عبادت رو انجام میده، تنها این نیست که یک عبادت رو ارکانش و واجباتش رو یا طولش رو یا نمیدونم طول قیام و قرائت و طول سجده و اینا همه به جای خود، ولی اون بعدی که بعد معنوی و عاطفی هست که رسول الله علیه السلام نسبت به این عبادت داشتند. در این باره صحبت بفرمایید. کاملا یکی همون فرح بخش بودن و لذت بخش بودن هست که ما در جلسه گذشته در واقع بهش اشاره کردیم. در کنار این رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اونطوری که در حدیث صحیح وارد شده که اذا حزبه امر فزع الی الصلاة، هنگامی که پیامبر دچار مشکلی میشد، دچار گرفتاری میشد، سختی پیش میومد، بحرانی پیش میومد، باز هم پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به نماز پناه میبردند و از نماز برای رفع مشکلات کمک میگرفتند و اینگونه در واقع به ما و به امت این درس رو میدند که درست هست که نماز عبادت هست، درست هست که باعث تقرب انسان به الله متعال می شود، درست هست که باید انسان از نماز خودش و عبادت خودش لذت ببرد، ولی در کنار اینها هم در مشکلات و گرفتاری ها و سختی ها باز هم انسان مؤمن به الله متعال و به نماز پناه میبرد و اینگونه در واقع بخشی از اون مشکلات و سختی هایی که برش وارد میشه سبکتر میشه. بله، بسیار جالب. یک روایتی هست که فکر کنم ام المؤمنین عایشه از یکی از امهات مؤمنین هست که میفرماید وقتی که پیامبر با ما سرگرم سخن گفتن و صحبت‌های خانوادگی و خلاصه گرم صحبت بودیم، همین که از آن گفته میشد ما را ترک میکرد، گویی این که اصلا ما را نمیشناسه. کاملا حدیث از عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هست. در واقع از عایشه رضی الله تعالی عنها پرسیدند که پیامبر در خانه چیکار میکرد؟ گفت در خانه مشغول کارهای خانه بود، هر کاری که انجام میده مشغول مرتب کردن لباسهایش، پینه زدن کفشش و کارهای معمولی خانه انجام میداد، ولی وقتی اذان گفته میشد دیگه ما رو نمیشناخت و به طرف مسجد میرفت. خیلی جالبه اینکه انسان اینقدر براش مهم باشه این عبادت، با شنیدن اذان توقف بده همه چیز رو و به سوی مسجد رفتن و نماز خوندن. خیلی جالبه. اما در مورد یکی دیگه از چیزهایی که نقل است که دلیل بر اهمیت این که رسول الله علیه السلام اهمیت داده به نماز و نماز مهم بوده،
آیا توصیات خاصی در مورد نماز فرموده است؟ ببینید اون چه مسلم هست ما در گذشته اشاره کردیم که هم در قرآن کریم و هم در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نخستین توصیه بعد از توحید، بعد از یکتاپرستی نماز هست. اما جالب این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در آخرین لحظات زندگیش هم اون چیزی رو که در اونجا هم یادآوری میکنه نماز هست و این دلیل بر اهمیت نماز در دین مبین اسلام هست. حدیث از علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه هست که ایشون میگوید آخرین سخنی را که نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر زبان آوردند این هست که الصلاة و ما ملکت ایمانکم، یعنی در مورد نماز مواظب باشید، تأکید کردند و زیر دستانتون کسانی که در خدمتتون هستند و کار میکنند مواظب اونها باشید. این در واقع دلیل بر اهمیت نماز هست که پیامبر حتی در اون آخرین لحظات زندگی خودش هم توصیه به نماز رو فراموش نمیکنه و به مؤمن این درس رو میده که در واقع اسلام بعد از توحید نماز هست. بله، خیلی جالب. من وقتی که نگاه میکردم به بحث سیرت پیامبر اکرم علیه السلام در سفرهاش، در کار و فعالیتشون، وقتی سیره رو میخونیم، وقتی تاریخ رو میخونیم، نماز خیلی پیداست، یعنی خیلی آشکاره. مثلا این مسیر رو رفتیم، اونجا نماز خوندیم، اینجا نماز خوندیم، اونجا اقامه نماز کرد پیامبر، تو خونه فلانی نماز جماعت براشون خوند و این خیلی خودش رو یعنی پررنگ حضور نماز در زندگی عموم مسلمانانی در زمان رسول الله علیه السلام. روزی 5 باره، روزی 5 باره و خیلی در تاریخ این تکرار میشه. اینجا نماز خوندیم، اینجا توصیه شد، اونطوری وضو گرفته شد، در فلان جا نماز خونده شد، تا جایی که همه یعنی صحابه هر کدوم برای خودشون توی خونه های خودشون یه نماز خونه ای دارن. البته نمیگفتن نماز خونه، بلکه مسجد میگفتن. به اسم مسجد در داخل خود خونهشون یه جای مخصوصی رو برای ادای نمازاشون میگذاشتند و این خیلی نقطه بسیار جالبی هست. میخوام به اینجا برسیم که بچه ها رو چگونه توصیه کنیم به نماز. ببینید در واقع مسئولیت تربیت فرزندان خب طبیعی است که بر عهده پدر و مادر هست و در رابطه با اسماعیل من فکر میکنم حضرت اسماعیل علیه السلام ما در جلسه گذشته فکر کنم اشاره کردیم که و کان یأمر اهله بالصلاة، خانواده اش را به نماز وادار میکرد. و در حدیث از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که مروا اولادکم بالصلاة و هم ابناء 7 سنین، هنگامی که بچه هایتون، کودکانتون به 7 سالگی رسیدند اونها رو دستور به نماز بدهید. واضربوهم علیها و هم ابناء 10 سنین، پیامبر اکرم فرمودند که به خاطر نماز تنبیه بدنی بکنید وقتی که اینها به 10 سالگی میرسند و فرقوا بینهم فی المضاجع، و همچنین اتاق خواب اونها رو هم دیگه از 10 سالگی جدا بکنید. این روایت باز هم نشون میده که نماز چقدر اهمیت داره که در 7 سالگی که غالبا عبادات دیگه فرض نیستند عموما، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میگه از اینجا دیگه شروع بکنید و بچه‌هاتون رو دستور بدید که نماز بخونند و بعد از 10 سالگی اگر نماز نخوندن دیگه باشون برخورد بکنید، وادارشون، تنبیهشون بکنید، وادارشون بکنید که نماز بخونند. و اگر کسی پدر و مادری کارشون به تنبیه رسید، یعنی کارشون رو در 7 سالگی درست انجام ندادن کاملا تا در 10 سالگی مجبور بشن تنبیهشون کنن. کاملا اینطوریه. کوتاهی در تربیتی که در جای خودش باید تربیت میکردن و بچه‌ها خیلی مواقع است که میگه خب هنوز بچه از 7 سال که چیزی نیست، اگه دختر اشکال نداره حجاب نداشته باشه، نمازش هم حالا اگه خوند نخوندم که باز هم میگه بچه از اشکالی نداره. ولی اون خانواده‌های موفقند که بچه‌هاشون رو بدون اینکه منتهی بشه به اینکه تنبیه بدنی بکنن یا وقتی که خیلی مواقع هست گله‌مندن از اینکه ما بچه‌هامون نماز نمیخونند. علت این نیست که این رو در زمانی که باید اون رو آشنا میکردن با نماز و انس میگرفت به نماز خوندن رهاش کردن، الان که به سنی رسیده دیگه قدرتی بر این ندارن که بچه ها رو
کاملا اینطوری به نماز هست. وادار کنند. کاملا اینطوری از در واقع مثل اون مثال معروف هست که در واقع آموزش در کوچیکی مانند نقش بر سنگ هست که به راحتی برطرف نمی شود. در واقع اگر در کوچیکی از اون حتی و قبل از 7 سالگی اگر بچه تو خونه ببینه از 3 سالگی 4 سالگی پدر و مادر نماز میخونند، پدر به مسجد میره، بچه علاقمند میشه به مسجد میاد و در واقع اندک اندک به سوی نماز برده میشه. وقتی بزرگ بشه خود به خود عادت میکنه. ولی اگر پدر و مادر به موضوع اهمیت ندن، بخصوص امروزه که بیشترشون مشغول فضای مجازی و اینترنت و این سری چیزا هستند، قطعاً باعث میشه که بچه وقتی بزرگ بشه دیگه اون آثار تربیتی لازم رو به ویژه نماز خوندن رو درست یاد نگیره. بله، اینکه نماز شاید به خاطر اینکه یک ارتباط شخصی هست بین انسان و بین خداوند، بعد چی نداره، بعد اجتماعی از جهت اینکه بتونیم مثل اعمال خیریه نیست. از این جهت عرض میکنم و الا خب بعد اجتماعیش هم در نماز جماعت وجود داره. ولی از جهت اینکه خیرش به دیگران برسه، به کسی دیگه کمک کنه، این نیست، بلکه مستقیما ارتباطی است بین انسان و بین خداوند. اهمیت این موضوع تا چه جا هست، تا کجا باید باشه، چگونه میتونه این نماز مؤثر باشه، در حالی که باید مؤثر باشه در رفتارمون در جامعه. کاملا اینطوری هست. در واقع عبادات به طور کلی 2 تا بود دارند. یکی اون بود تقرب جستن به پروردگار، ارتباطی که بنده با پروردگار دارد. کلیه عبادات فرق نمیکنه، نماز، روزه، زکات، حج، جهاد، این هست، اون ارتباط هست. و بود دومشون اون آثار تربیتی و اجتماعی هست که اگر انسان اون اولی رو که رابطه با پروردگار هست اون درست باشه، درش اخلاص باشه، درش للهیت باشه، درش خلوص باشه، قطعاً اون آثار ثانویه و تربیتی و اجتماعی خودش رو به جا میگذاره. چنانچه درباره نماز هم اومده که ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. اگر نماز واقعا نماز باشه انسان رو باز میداره. اما در رابطه با ارتباط با پروردگار، انسان وقتی که به نماز می ایستد در واقع داره با پروردگار صحبت میکنه، سخن میگوید. در حدیث قدسی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده که الله متعال فرمود قسمت الصلاة بینی و بین عبدی نصفین. من نماز رو میان خودم و بنده‌ام به 2 نصف تقسیم کردم. بعدش میفرماید ولی عبدی ما سأل. من به بنده‌ام اون چه که مسئلت بکنه عنایت میکنم. بعدش میگه که فاذا قال العبد الحمد لله رب العالمین، وقتی بنده میگوید حمد و ستایش از آن پروردگار جهانیان هست، الله میگه حمدنی عبدی، بنده هم مرا تعریف و تمجید کرد، ستود. و وقتی که بگه الرحمن الرحیم، الله متعال میگوید اثنا علی عبدی، بنده هم مرا ثنا گفت. و وقتی که میگه مالک یوم الدین رو میخونه، الله متعال میفرماید مجدنی عبدی، بنده من بزرگی مرا بیان کرد. و وقتی که میگه ایاک نعبد و ایاک نستعین، خدا میگه هذا بینی و بین عبدی. و وقتی که میگه اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، الله متعال میگه هذا لعبدی و لعبدی ما سأل. بار الها مرو هدایت بکن به راه مستقیم، راه منعم علیهم، نه راه کسانی که بر اونها خشم و غضب گرفتی. خدا میگه اینو به من به بنده هم دادم. خب این در واقع گوشه ای از این هست که خدا داره وقتی انسان در برابر خدا ایستاده و نماز میخونه، خدا داره با انسان صحبت میکنه. خدا داره میگه که این شما بله در این بخش ما رو تعریف تمجید کردید، ما را ستودید، مرا مورد در واقع بزرگداشت مرا بیان کردید. حالا که اینطوری هست، در اون آخر وقتی دعا میکنی که مرا به راه مستقیم و منعم علیهم ببر و از راه یهود و نصارا مرا دور بدار، خدا میگه من این رو به تو عنایت کردم. و این در واقع ارتباطی است که بین بنده و پروردگار وجود داره و این روزانه 5 بار تکرار می شود. به خاطر این هست که این ارتباط انسان با بنده، ارتباط انسان با پروردگارش مستحکم باشه، استوار باشه، باقی بماند، انسان بیاد خدا باشد، ذکر خدا باشد، که خب این خودشون آثار تربیتی و اجتماعی خاص خودش رو داره. بله. ما اگه بخوایم یک نگاهی خیلی حالا نمیدونم به چه تعبیری این رو بگم، ولی این نگاهی معنوی به نماز داشته باشیم،
از زمانی که شروع میشه با تکبیرت الاحرام شروع میشه تا میرسه به آخر، یک تسلسل عجیبی درش هست که در آخر منتهی میشه به سلام کردن بر خدا. بله. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به این که نماز و ارتباط بین بنده و خداوند است. ما روزی 5 بار در 5 وقت، در واقع نه 5 بار، در 5 وقت با خالق هستی ارتباط برقرار میکنیم، صحبت میکنیم، اظهار بندگی میکنیم در حضور خداوند و بعد اون اعمال خاصی رو انجام میدیم. و همیشه جای سوال بوده برای خود من در گذشته‌ام که چرا ما در آخر داریم سلام میکنیم؟ التحیات لله. بعد اینکه نماز خوندیم اونجا تحیات میدیم. تحیات هم در عربی معنی سلام کردن، معنی سلام کردن هست و عبادت کردن هست. من دقیقاً سوالتون رو متوجه نشدم. میگم این مراحل رو که میگذرونیم در آخر داریم سلام میکنیم. آیا این نبود جاش اول باشه سلام کردن؟ در واقع در اول، یا اینکه یه جایگاهی رو پیدا میکنیم اونجا بعد این مقدمه؟ ببینید در اول در واقع انسان نمازش رو با تکبیر شروع میکنه. الله اکبر یعنی عظمت و بزرگی پروردگار رو بیان میکنه و در پایان هم داره میگه که همه عبادتهای من، همه کارهای من، همه در واقع اون چیزی که من انجام میدم از آن پروردگار هست. و غالبا سلام، درسته ما در واقع در بین خودمون سلام رو همیشه اول میگیم و فکر میکنیم سلام فقط هنگام ملاقات و اولین برخورد هست، اما در واقع سلام در آخر هم هست و همون حکم و شاید همین مقدمه است. اینها همه اینهایی که انجام میدیم از قیام و قعود و رکوع و سجود تا میرسیم به اونجا که دیگه شایستگیش رو پیدا کنیم که سلام آماده بکنیم که سلام بفرستیم. بله، این تفسیر رو هم میشه ارائه داد. و اینجا دیگه این و نقطه دیگری که داره خیلی جالبه، اگر این دید هست، انسان از اول به دنبال اینه که مثل کسی که میخواد به یه جایی برسه مقدماتی رو میچینه تا به اونجا برسه که اون حضور قلب همیشه باشه، از اول تا آخر برسم اونجا اون سلام رو بدم و اون درود رو بر خداوند بفرستم که البته هر کدوم از اینها معنای خاص خودش رو داره که تفاوت داره با سلامی که به بندگان میکنیم. یک نقطه‌ای که هست که آیا بر عبادات ما چیزی رو که داریم به اسم بیعت، آیا بر عبادات نماز و روزه و زکات هم بیعت گرفته شده؟ بله، در احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم غالباً بیعت در صدر اسلام بر دین مبین اسلام بود و همچنین در کنار بیعت بر دین مبین اسلام مهمترین احکامی که از اهمیت ویژه‌ای برخوردار بودند، چه بسا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در بحث بیعت اونها رو مطرح می‌کرد. حدیثی است از جریر ابن عبدالله بجلی رضی الله تعالی عنه، ایشون میگوید بایعت رسول الله صلی الله علیه و سلم علی اقام الصلاة و ایتاء الزکات و نصح لکل مسلم. میگه من با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیعت کردم بر برپا داشتن نماز. اینجا نماز رو اهمیتش میرسونه که نخستین عملی است که در بحث بیعت مطرح است و بعدش زکات و بعدش هم دلسوزی و نصیحت برای هر مسلمانی. این هم خودش اهمیت نماز میرسونه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مباحث بیعت که غالباً اون مسائل مهم و قابل توجه در اونجا مطرح میشه، در بحث بیعت هم نماز مطرح هست و اینی میرسونه که باز هم نماز از ارکان مهم و اساسی دین مبین اسلام هست. خیلی جالبه و این دلیل بر اهمیت موضوع این که همراه با نصیحت کردن بر دلسوزی و نصیحت برای هر مسلمانی هست که بعد اجتماعی اسلام هست. این بیعت و این اسلام رو میرسونه. از مسائل دیگری که میشه در مورد نماز گفت، ما همیشه در واقع چیزی که باید ازش فرار کنیم و نیازم بهش داریم خیلی زیاد اینه که هم ناچاری مرتکب گناه میشیم، هم بعد اون چطوری خودمون رو نجات بدیم از این گناهان. تأثیر نماز در بحث کفاره گناه بودن. ببینید، ما اگر یه بحث کلی بکنیم که گناهان اصولاً بر دو گروه تقسیم میشن، گناهان کبیره و گناهان صغیره. گناهان کبیره گناهانی هستند که در قرآن و سنت وعید شدیدی در مورد اونها اومده
و گناهان صغیره هم معمولا خطاها و اشتباهات و لرزش‌ها و گناهان روزمره‌ای هستند که آدم چشمش خطا میکنه، دستش خطا میکنه، میبینه. علما میگن در بحث گناهان کبیره انسان نیاز به توبه داره، نیاز به استغفار داره، نیاز هست که به اونها برگرده. اما گناهان صغیره و گناهان روزمره‌ای که غالبا انسان مرتکب میشه و هیچ انسانی در واقع از اونها مبرا و پاک نیست، اینها با عباداتی که شخص انجام میده پاک و صاف میشن و از بین میرن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیثی فرمودند، مثالی زدند، فرمودند که اگر نهری در جلوی خانه یکی از شما جریان داشته باشد و شما روزانه 5 بار در داخل این نهر غسل بکنید و در واقع خودتون شستشو بدید، آیا چیزی از چرک و ناپاکی بر روی بدنتون باقی میمونه؟ صحابه عرض کردن نه یا رسول الله، هیچی باقی نمیمونه. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن مثالی رو که برای شما زدم مانند نمازهای 5 گانه است که وقتی که شما میخونید گناهان پاک و صاف میشن و از بین میرن و این هم لطفی است که پروردگار در حق ما انجام داده. یا اون صحابی دیگه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اومد گفت رسول الله من مرتکب فلان گناه شدم. گفت حالا با ما نماز خوندی؟ گفت بله. گفت پس برو که اون گناهت پاک شده. و این در واقع رحمت پروردگار و احسان پروردگار و این گناهان صغیره هست. قطعا گناهان صغیره هست و گناهان کبیره حتما نیاز به توبه دارند. باز هم در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة کفارة لما بینهما. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند نمازهای 5 گانه و جمعه تا جمعه دیگر باعث کفاره اون گناهان میشوند، گناهان صغیره البته که در بین اینها انجام افتاده. مثلا کسی نماز ظهر صبح خونده، خب تا ظهر یک سری خطاها و اشتباهات صغیره انجام داده، در واقع این 2 نماز باعث میشن که این گناهان در این مابین چی بشن؟ بخشیده بشن. و این دلیل بر این هست که در واقع خدا عبادات رو علاوه بر این که باعث تقرب میشن بلکه باعث کفاره گناهان هم میشن. در حدیث دیگری از عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه روایت هست که ایشون میگوید وقتی که بنده بلند میشه و نماز میخونه، پیامبر فرمود که وقتی بنده بلند میشود و نماز میخونه و رکوع میکنه و سجده میکنه گناهانش میریزند و از بین میرند، یعنی محو میشن و از بین میرند. این هم لطفی است که پروردگار در حق ما انجام داده که خلقت انسان، آفرینش انسان به گونه‌ای است که دچار خطا میشه، دچار اشتباه میشه و با این نمازهای این اشتباهات و گناهان مغفرت میشه. بله، بسیار جالب، خیلی مهمه واقعا و خیلی مواقع هست که انسان گناهی رو مرتکب میشه و نیاز داره که این پاک بشه. اگه این گناه ها پاک نمیشد و این گناه ها جمع میشد و خیلی خطرناک میشد و این هم از اثر رحمت الهی هست. حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومده که انسان مرتکب هر گناهی که بشه یک نقطه سیاهی در قلبش ایجاد میشه، اما اگه پرسر اون کاری انجام بده که اون گناه از بین بره، استغفار بکنه، توبه بکنه که اون گناه خب پاک میشه. اما اگر این اتفاق نیفته اون نکات سیاه جمع میشن تا اینکه قلبش به طور کامل سیاه میشه و ارزش ها رو وارونه میبیند، دیگه گناه رو ثواب میدونه، ثواب رو گناه میدونه. این هست که وقتی که انسان همون طوری که پیامبر در این حدیث هم بهش اشاره کردن، انسان وقتی که بدنش چرک میگیره خب غسل میکنه. وقتی که خب قلبش میخواد دچار مشکل بشه، معصیت و گناه میشه، عبادت انجام میده و باعث پاکیش میشه. خیلی مواقع هست که بر اثر گناهانی که انسان مرتکب میشه، حالا صغیره یا کبیره، تا تفاوتی نمیکنه از جهت اینکه اون تأثیر بسیار نامطلوب رو بر دل انسان و بر روان انسان میگذاره و نجات یافتن از این آثاری که از اون گناه مونده بسیار سخته. خیلی مواقع است که ما میگیم کفاره شده، گناه بخشیده شده، بخشیدم شده، ولی آثار روانی این گناه همچنان میمونه. آثار روانیش مدت‌ها طول میکشه تا انسان بتونه خودش رو از اون گناه نجات بده. آیا محافظت بر نماز کردن میتونه این آثار رو از بین ببره؟ قطعاً اینطوری هست. البته وقتی انسان مؤمن در واقع نگران، وقتی گناهی انجام میده نگران باشه، من خواستم این نکته هم اشاره بکنم که این دلیل بر ایمان هست.
یعنی خیلی ها گناه انجام میدن خیلی راحت هم کبیره انجام میده، میگردن، این خیالش هم نیست. اصلا خیالشون هم نیست، خیلی طبیعی برخورد میکنن، خیلی اصلا به فکرشون هم نمیاد. ولی غالبا انسان مؤمن وقتی گناهی انجام میده، معصیتی انجام میده، برای مدت ها معذب هست، اگرچه توبه بکنه، اگرچه رجوع بکنه، اگرچه معتقده که با نماز خوندن و با این سری چیزا کفاره میشن، ولی این اثر روحیش میمونه و این دلیل بر ایمان اون شخص هست که ایمانش قوی هست. اما قطعاً وقتی که انسان بر نمازها محافظت میکنه، اون آثار گناه همچنان از بین می رود و انسان مؤمن به خودش در واقع این احادیثی میخونه که من وقتی دارم نماز میخونم و دارم پایبند نماز هستم، از این طرف دارم توبه میکنم، از این طرف دارم استغفار میکنم، از این طرف نمازهای 5 وقت رو مرتب میخونم، قطعا این تاثیر رو داره که روح و روانش هم آراسته و پاک بشه. خداوند مسلمانانی رو که در واقع بر نمازشون محافظت میکنن، اونها رو مورد تعریف و تمجید قرار داده. اونجایی که میفرماید قد افلح المؤمنون، مؤمنان رستگار شدند، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کسانی که در نمازهایشون خاشع و فروتن هستند. یعنی این علامه از علامه رستگاری است. یا اینکه اونجایی که میگه الذین هم علی صلاتهم دائمون، اون کسانی که در جای دیگر و آیه دیگر میفرماید اون کسانی که بر نمازهایشون مداومت میکنند، اینها در واقع خب به طور طبیعی هم گناهانشون بخشیده میشوند و هم این که به اون عبادت بزرگی که پروردگار به اونها دستور داده یعنی نماز برش پایبند هستند. و البته احادیث دیگه، آیات زیادی اومده بر این که کسانی که بر نمازهایشون پایبندی میکنن در واقع علامت ایمان هست، علامت این هست که از نفاق دور میشن و اینها در واقع تأثیراتی هستند که عبادت نماز میتونه بر ما داشته باشه. بله خیلی مهم. بس این که آیه‌ای که در قرآن کریم کل نفس بما کسبت رهین الا اصحاب الیمین فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. آیا این آیه مضمون آیه رو اگر نگاه کنیم، آیا اشاره‌ای نیست به این که اون چیزی که انسان انجام میده از گناه و معصیت همچنان آثارش بر روان انسان خواهد موند مگر اصحاب یمین که از اون نجات پیدا میکنن، اونم به علت اینه که نماز میخونن. کاملا. چون در بحث بعدی که اونایی که در سقر هستند و در عذابند به علت نماز نخوندنشون هست. بله کاملا همینطور است. بله بسیار جالب. کوتاهی در نماز چه خطری داره؟ بله کوتاهی در نماز در واقع آثار بسیار شدیدی داره. ما در مقدمه بحث بهش پرداختیم، ولی آیاتی هم در قرآن مجید در این زمینه وجود داره. اونجایی که الله متعال میفرماید فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف یلقون غیا، میگه بعد از اونها افرادی اومدند که نماز رو ضایع کردند و از خواهشات نفسانی خودشون پیروی کردند. اینا دیگه دچار گمراهی شدند. پس الله متعال کسانی رو که در نمازها کوتاهی میکنند میگه اینها دچار گمراهی و بیراهه شدند. همینطور قرآن کریم میفرماید فویل للمصلین، وای به حال نمازگزارانی که الذین هم عن صلاتهم ساهون، کسانی که از نمازشون فراموش هستند، الذین هم یراعون تا آخرش. بله. میتونیم از اون آیه‌ای که تلاوت فرمودید بحث این که اضاعوا الصلوات واتبعوا الشهوات، نماز رو تضییع کردند و ترک کردند یا اینکه خوندن ولی درستی نخوندن، این زمینه ایست برای اینکه تابع شهوات شدن. کاملا 100%. یعنی آیه دقیقاً اشاره به همین دارد. یعنی اون کسانی که نماز رو ضایع میکنند غالباً از شهوات و خواهشات نفسانی پیروی میکنند. برای اینکه نماز خب از نظر روحی و نفسی یه مقداری به مردم فشار میاره. کسی از 5 وقت از اول صبح گرفته تا نماز عشا 5 وقت غسل بکنه، وضو بگیره، نظافت رو رعایت بکنه، نماز بخونه، خب این باعث میشه که شهوات و خواهشات نفسانی انسان هم کنترل بشه. اما وقتی نماز نمیخونه یه مقداری رها میشه و به سوی شهوات قطعا فاصله میگیره از اینکه اون کسی که داره عبادت میکنه با ارتباطش با خداوند خود به خود یک نوع کنترلی است برای اینکه میل و شهواتش رو خلاصه رها نکنه. کاملا. توقف دیگری میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید بینندگان عزیز و بخش پایانی صحبت‌های امروز رو هم شاهد باشید.
با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت‌های امروزمون پرداختیم به مسائلی در ارتباط با تأثیر نماز و آثار اون بر روان انسان، آثار اون بر مسئله گناهان، این که کفاره گناهان میشه و جلوی شهوت‌ها رو میگیره، کنترل کننده هست. اون کسی که نمازش رو به درستی نمیخونه یا میخونه اما بدون محتوا و بدون معنا و بدون پیام هست، این نماز قطعا نمیتونه جلوی اون رو بگیره در انجام شهوات. و شاید این سوال شما بینندگان عزیز باشه که چرا خیلی از آدمایی هستن که نماز هم میخونن ولی بعد نماز هم کارهایی رو میکنن که نباید بکنن و اون انتظار میرود که اهل این گناهان نباشن. آیا این آیه میتونه تفسیر همون هم باشه؟ آیه که بهش اشاره کسایی که آیه که بهش اشاره کردیم اضاعوا الصلوات و بله کاملا در واقع آیه که قبل از میان برنامه اشاره شد دقیقاً به همین نکته اشاره داره که انسانی که در واقع نماز نمیخونه به سوی شهوات میره، به سوی خواهشات نفسانی میره. اون آیه دیگه رو ما داریم در قرآن کریم که ان الصلاة تنهی عن الفحشاء و المنکر، نماز انسان رو از کارهای زشت باز میداره. ولی من اشاره به این بکنم سوالی که شما مطرح کردید که خیلی نماز هم میخونن ولی اون کارهای دیگه رو هم انجام میدن. این افراد در واقع باید در نمازشون تجدید نظر بکنن. نماز رو ضایع که ضایع کردن، نماز رو میخونن ولی ضایع کردن یا اخلاصش درست انجام ندادن یا خشوع و خضوعش درست انجام ندادن یا ارکانش درست انجام ندادن یا اون توجهی که نمیدونن چرا نماز میخونن، مفهوم نماز رو نمیدونن. به هر حال در نمازشون قطعا خللی وجود دارد که نماز اونها رو از کارهای بد باز نمیدارد. اگر کسی هم میبینه من به مسجد میرم، نمازم میخونم، در کنار اون کارهای خلاف و معصیت و گناه میکنم، حتما به نمازش برگرده. و من بیاد اون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله افتادم، گرچه حدیث به ارکان نماز برمیگرده، ارجع فصلی فانک لم تصلی. من میگم این افراد حتما باید مرور بکنن، برگردن، برای اینکه نمازشون نماز واقعی نیست، برای اینکه قرآن گفته نماز آدم از کارهای بد باز می‌دارد. حالا اگر افرادی هستند که نماز میخونند و از کارهای بد باز داشته نمیشوند، حتما یک خلل در نمازشون وجود داره. چرا تفسیر این آیه چیه که خداوند نماز رو ایمان نام برده است؟ ان الله لا یضیع ایمانکم. در واقع وقتی که قبله عوض شد، قبله میدونیم مسلمانان برای مدتی به سوی بیت المقدس نماز میخوندن. بعد از اون دستور اومد در مدینه منوره که شما چهره هایتون رو از بیت المقدس به سوی مسجد الحرام برگردونید و این طرفی نماز بخونید. خیلی از صحابه از جمله چیزایی بود پیامبر تمناشو داشت و همیشه منتظر پیام آسمانی بود که این تغییر ایجاد بشه. و وقتی که این اتفاق افتاد، خب برای خیلی از صحابه پیش اومد که خب کسانی که قبل از این نماز خوندند و در این دوران هم فوت کردند، از دنیا رفتن، تکلیف نمازشون چی میشه؟ آیا اینها به خاطر نمازشون که به بیت المقدس خوندند اجر و پاداشی میبرند یا نمیبرند؟ الله متعال آیه نازل کرد که خداوند ایمان شما رو ضایع نمی‌کند. مفسرین اتفاق نظر دارند که هدف از ایمان در اینجا نه ایمان به توحید و یکتاپرستی و نبوت و معاد و این سری قضایاست، بلکه اینجا نماز ایمان معرفی شده. حالا چرا نماز ایمان معرفی شده؟ برای اینکه نماز لازمه اساسی ایمان هست. کسی که در واقع در اسلام نماز نخونده باشد دیگه در ایمان هم سهمی نداره، در اسلام هم سهمی نداره. این نکته به این مسئله خیلی جالبه. یعنی مجموعه این آیات و روایاتی که وجود داره تأکید بر این داره که واقعا نمیشه با آسانی نمیشه گفت که نماز رو از ایمان جدا کرد. کاملا. آیه هم که بحث تغییر قبله هستم، این آیه که بحث اینکه نماز رو ایمان نامیده است در همون جا هست که این رو بیان کرده است. نقطه دیگری که وجود داره بحث استعانت از نماز. چگونه از نماز کمک بگیریم؟ این در واقع در آیه از قرآن کریم وارد شده که شما استعینوا بالصبر و الصلاة، در کارهای خودتون از صبر استفاده بکنید، کمک بگیرید و از نماز کمک بگیرید. ما فکر می‌کنم در جلسه گذشته اشاره کردیم که هرگاه برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مشکلی پیش می اومد به نماز پناه می بردن و نماز می خوندن.
این در واقع کمک گرفتن از صبر و نماز هم اشاره به همین مطلب دارد که انسان وقتی دچار مشکل میشه، وقتی دچار گرفتاری میشه، وقتی دچار بحران میشه، اولا اون قدرت صبر و تحمل و بردباری خودش بالا ببره، بعد هم نماز بخونه، نوافل بخونه و از پروردگار بخواهد که اون مشکلش رو حل بکنه. این آیه‌ای که بحث استعانت هست، استعینوا بالصبر والصلاة و انها لکبیرة الا علی الخاشعین، این که کبیره مقصود آیه آیه میخواد بگوید که امر نماز دشوار هست، سخت هست، مگر برای اون انسانهایی که خاشع و فروتنند. یعنی به امر نماز سخت است یا استعانت گرفتن از نماز برای همه ممکنه؟ خیلی اصلا نماز میخونن ولی استعانتی ازش نمیگیرن. آیا این استعانت گرفتن برمیگرده به خشوع؟ به میزان خشوعمون میتونیم از نمازمون بهره بگیریم؟ قطعا اینطوری هست. هر چقدر در نماز خشوع، خضوع، فروتنی، خلوص و للهیت بیشتر باشه، در واقع میزان این که ما میتونیم از نماز کمک بگیریم بیشتر خواهد بود. بله، بسیار جالب. در جلسات قبل بود فکر کنم یا در همین برنامه بود، یک اشاره‌ای بود بین اینکه فرق بین مؤمن و کافر نمازه. فرق بین مؤمن و فاسق و مؤمن و منافق هم آیه نمازه؟ قطعا اینطوری است. در واقع اولا که آیه است در قرآن کریم که می‌فرماید که ان المنافقین یخادعون الله، منافقین به زعم خودشون، به گمان خودشون الله متعال رو فریب میدن و هو خادعهم، در حالی که خدا اونها رو فریب میدهد. و اذا قاموا الی الصلاة قاموا کسالا، هنگامی که برای نماز بلند میشن با سستی و تنبلی بلند میشن. یراؤون الناس، نماز به خاطر ریا میخونن، به خاطر اینکه مردم ببینن، مردم بگن فلانی نماز میخونه. ولا یذکرون الله الا قلیلا، و خدا رو در اون فقط اندک یاد میکنن. خب ما باید یک رجوعی به خودمون بکنیم و ببینیم نماز ما چطوریه. وقتی برای نماز بلند میشیم با نشاط هست، با خوشحالی هست، با در واقع علاقه‌مندی است، یا نه با تنبلی، با سستی، یک جوری می‌خوایم رفع تکلیف بکنیم، اصلا علاقه و شوق داریم به نماز یا نه؟ اگر نداریم حتما باید یه مقداری تحمل بکنیم، حتما باید یه مقداری خدای نکرده صفاتمون به سوی صفات منافقین نرود. این هست که قرآن در اینجا میگه منافقین با کسالت و تنبلی میرن. در حدیث دیگر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست که هیچ نمازی سنگینتر بر منافقین از نماز صبح و عشاء نیست. و بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اگر اینها میدونستند که در نماز صبح و عشاء چه اجر و پاداشی نهفته هست لاتوهما ولو حبوا، پیامبر فرمود که حتما به نماز میرفتن اگرچه به حالت سینه‌خیز بود، یعنی اگر چاره‌ای نداشتن که 4 دست و پا و سینه‌خیز هم به سوی نماز برن، حتما این کارو میکردن. و بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن من چه بسا تصمیم میگیرم که یک نفر رو دستور بدم که نماز رو برپا بکنه و بعد بروم کسانی رو که از نماز تخلف کردن و به نماز نیومدن خونه هایشون رو با آتش بزنم. و این در واقع نشون میده که مسئله چقدر سنگین هست. صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میگن ما منافقین رو از اینجا میفهمیدیم که در نمازها حضور پیدا نمی کردن، در نمازهای در واقع جماعت حضور مرتبی نداشتند و این در واقع خود به خود اهمیت نماز جماعت رو نفاق هست. نشانه نفاق هست که آدم تنبلی بکنه، سستی بکنه، به مسجد نره و جا دارد و اون حدیثی هم که فرمود کسی که نماز صبح و عصر رو بخونه کتبت له براءتان، براءت من النفاق، یکی از اونها هست. بله 100% اینطوری است. در اون حدیث هم اینطوری اومده که 2 تا براءت از نفاق و براءت از آتش جهنم. در حدیث دیگه هم اومده که اگر کسی 40 روز نمازش رو با جماعت با تکبیرات و تحریم بخونه در واقع از نفاق بری هست، برای اینکه آدم منافق نمیتونه مثل سکوک چیز هست، سند براءت هست که 40 روز وقتی کسی بخوره مشخص هست که این آدم در نمازش سستی نداره. بله بسیار جالب. بخوام در مورد اهمیت جماعت اشاراتی داشتید به این موضوع. اهمیت نماز جماعت، اولا حکم نماز جماعت چیه
بر مردا و بر زنان و سپس در فضیلت و اهمیت اون. نماز جماعت البته بر زنان که واجب نیست، در این هیچ شک و تردیدی وجود ندارد، اتفاق نظر هست روی موضوع، اما اگر خانمی با نماز جماعت هم بخونه جواز داره، اشکالی نداره. ولی علما بر این باور هستند که زنان صرفاً به خاطر نماز با توجه به فسادی که وجود داره به مسجد نرند، مگر اینکه در مسجد آموزشی باشه، درسی باشه، کلاسی باشه، احکام اسلامی باشه. در این صورت خب به مسجد میرند و آموزش هم میبینند و در کنارش نمازشون هم میخونند. احادیث اومده برای اینکه زنان رو منع نکنید. بله، لا تمنعوا اماء الله مساجد الله. در واقع این بندگان خدا رو از مساجد منع نکنید، این هم روایتی هست. اما در رابطه با مردان برخی از علما واجب میدونند و برخی هم سنت مؤکده میدونند. اونایی که در واقع واجب میدونند خب البته مسئله یکم سخت است، کسانی که واجب میدونند، برای اینکه دیگه نمازش صحیح نمیشه. یعنی کسی که در داخل خونه نماز بخونه عملا طبق دیدگاه اون دسته از علمایی که نماز رو با جماعت و در مسجد واجب و فرض میدونن، ترک واجب کردن، اصلا نمازشون درست نمیشه. ولی عده زیادی هم قالب این هستند که سنت مؤکده هست. به هر حال احادیثی که تشویق به نماز کردند، احادیثی که مثل این حدیثی که ما الان اشاره کردیم که پیامبر گفت کسانی که به نماز نیاند خونه هاشون با آتش بزنن، تصمیم میگیرن چنین کاری بکنم، معلوم میشه امر جماعت امر مهمی است. و در حدیث دیگری از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که پیامبر خدا فرمودند که نماز جماعت بر نمازی که تنها خونده میشه 27 درجه افضلیت و برتری دارد. و این دلیل بر این هست که خب جایگاهش زیاد هست. بحث مساجد هست که در قرآن کریم در واقع مساجد تاکید شده که اونجا اومده در قرآن رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة. مردانی وجود دارند که در واقع تجارت و کارهای دیگر اینها رو از برپا داشتن نماز در مساجد مانع نیست. همه و همه اینها دلیل بر این هستند که نماز جماعت اهمیت داره. 2 دقیقه پایان برنامه وقت داریم. در مورد هر چی که در مورد نماز نگفتیم که خیلی چیزا رو نگفتیم رو ضرورت میدونید بفرمایید. خواهش میکنم. در واقع نماز ما اشاره به این کردیم که باعث کفاره گناهان میشه. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیحی فرمودند که هرگاه انسان صبح و شام به سوی مسجد بره، خداوند یک مهمانی در بهشت برایش فراهم میکنه. در حدیث دیگه اومده که انسان مؤمن هر گامی که برمیدارد به سوی مسجد یک حسنه و نیکی برایش نوشته میشود و یک گناه از گناهانش کم میشود. گناه صغیره است البته. و تاکید بکنیم که در واقع نماز جایگاه بلندی داره. در بعضی از روایات فرموده که هر قدمی رو که بر میداره بلند میکنه حسنه‌ای براش مینویسه، هر میذاره زمین گناهی ازش کفارش میشه. یعنی در واقع در هر قدم 2 تا اجر هست. کاملا. بسیار جالب، بسیار جالب. مطالب خیلی زیاد هست و همچنان سخن در باب فضیلت و اهمیت نماز باقی است و امیدوارم اگر فرصتی شد باز هم در این باب سخنهایی بگیم، صحبتهایی داشته باشیم، برنامه‌هایی رو در این خصوص اختصاص بدیم. از حضورتون بسیار متشکرم جناب شیخ عبدالقادر ترشاوی و از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خدا رو میخوانم که به همه ما توفیق عبادت خالصانه را عنایت بفرماید، به ما فرصتی رو بدهد و این نعمت رو بدهد که از نمازهامون لذت ببریم و اون اثر واقعی که باید یک نماز داشته باشد رو به ما و همه شما بینندگان عزیز ببخشد. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.